شی گیلجس الکساندر به عنوان MVP سال 2025 انتخاب شد و به همین دلیل توی این ویدیو قرار 15 تا MVP اخیر NBA رو رتبه بندی کنیم. سال اولمون سال 2010 2011 که دریک روز توش MVP شد. کجا بذاریمش دریک روزو؟ چون واقعا اصلا اسم میگم به خاطر نوستالژی همه میگن خیلی سال خوبی بوده، اگر نه واقعا اون سال بیشتر حق لبران بود. اگه نگاه کنی تیمش تقریبا هیچ ستاره دیگه ای نداشت، ولی رکوردشون تو فصل عادی خیلی خفن بود. 62 تا برد، فقط 20 تا باخت. حتی تا فینال کنفرانس شرق هم اومدن ولی به میامی اون سال باختن و اون سال 121 نفر رأی میدادن واسه اینکه MVP انتخاب بشه. از این 121 رأی 113 تا رأی اولو دریک روز گرفته. خیلی عدد بالاییه، یعنی عدد کمی نیست، یعنی فقط 8 نفر بهش رأی اول ندادن. حالا درسته همه میگن از لحاظ آماری نمیدونم لبران جیمز خیلی بهتر بود و اینا، ولی واقعا این خیلی فرق داره. تازه فرض بکن تو اگه اشتباه نکنم 22 سالگی هم MVP شد. جوانترین MVP جوانترین MVP تاریخ لیگو داره دیگه. و تازه مثلا شیکاگو بولزی که از دوران مایکل جردن به بعد دیگه اصلا هیچ امیدی نداشت، یعنی خیلی سالها بد بود تیمشون و یهو آوردشون. بهترین رکورد اون فصل شرقو داشتن، تا فینال کنفرانس شرق هم آوردشون. و تازه نفر دومم که تو مسابقه MVP بود دوایت هاورد شد، نه لبران جیمز. لبران جیمز بیشتر رأی اول آورد ولی دوایت هاورد بیشتر امتیاز کلی آورد. ولی خب به نظرم لحاظ نوستالژی میشه تو اس گذاشتش، ولی من هنوزم یکم سر اون که لبران خب به خاطر اینکه رفته بود تو مایامی خب خیلی سر اون بهش رأی ندادن، ولی به نظرم A خوبه، کاملا حقش هست که نه اگه MVP رو بریم جلو اس خیلی گزینه‌های محتمل تری داریم واسه نه میگم همون نوستالژیش دارم میگم لحاظ سال MVP که واقعا A خوبه، همون A بذاریمش. خب فصل بعدی فصل 2011-12 که لبران MVP اولش رو تو مایامی گرفت. اولین قهرمانیش هم به دست آورد دیگه. بعد تازه اون سال شروع کرد از لحاظ دفاعی هم خیلی قدرتر شد و واقعا داشت همینجوری رفت که همینجوری بازیکن بهتری بشه. به نظر من نمیدونم تو چی میگی؟ کدوم بذاریمش؟ به نظر من بذار خیلی خوب بود ولی سال بعدش به نظرم یکم بهتر بود. یعنی اگه اس لبران نمیدونم. نه این اس نیست، من تو فکر A یا B بودم. آره من اوکی هم B بزن. این لبران خیلی خوبه ولی نمیدونم یه اس عجیبی دارم که تو اس نمیشه گذاشته چون تعداد MVP هاش بالاست. نمیدونم من بی اوکی هم بذاریم تو من موافقم باید بی. سال بعدش رو کجا بذاریم؟ سال بعدش 2012-13. سال بعدش یک نفر پیدا شد تو کل کسایی که رأی میدادن که رأی اولش داد کارملا انتونی، وگرنه لبران جیمز به عنوان اولین بازیکن انتخاب میشد که تمام رأی اولای واسه MVP برده بود. و این یه دونه اگه اشتباه روزنامه‌نگار نیویورکی بود که اصلا به دلیل مسخره رأی شد داد به کارملا انتونی. اتفاقا فکر کنم بعداً هم ویدیوش در اومده بود که میگفت من قصد ندادم به لبران، دلیل منطقی نداشت که به لبران نده. آره دیگه اون فصل میامی هیت بهترین رکورد NBA رو داشت، 66 تا برد اگه اشتباه نکنم 16 تا باخت، قهرمان NBA شدن. 27 تا بازی پشت سر هم بردن که دومین رکورد بیشترین تعداد برد تو تاریخ NBA بعد از لیکرز دهه 70. این بهترین رکورد NBA بود. به نظرم این دیگه اسه تعریف اس. من نمیدونم بازم یکم چیزم، یعنی واقعا اسم بذاریم چون واقعا اوج بهترین بازیکن تاریخ رو بخوایم بگیم همون سال بوده، من مشکل ندارم. ولی میدونی اونقدر تو خاطر آدم اون MVP لبران نمیمونه. کسی میدونی زیاد درباره اونا حرف نمیزنه، انقدر خوب بوده تو کل این سالا که زیاد درباره اون سالاش مثلا حرف اتفاقا هنوزم که هنوزه خیلی هم میگن بهترین سالش همون 2012-2013. نه آره میدونم، یعنی خب بهترین بازیکن تاریخ بوده ولی این چون کل تایم بازی کردنش خوب بوده کسی میدونی اندازه MVP چه میدونم دریک روز و مثلا استفن کری و اینا درباره‌اش حرف نمیزنه ولی اس اوکیه چون آره
بهترین ورژنش بود اون سال. حالا یکی از بهترین ورژنش 2017 18 به نظرم بهتر بود. فصل بعدی 2013 14 که کوین دورنت ام وی پی شد. تنها چیزی که آدم یادش مونده اون سخنرانی معروفشه که به مامانش میگه ام وی پی واقعی تویی. واقعا جذاب بود سخنرانیش. ولی خب به هر حال اون فصل فکر کنم راسل وستبروک معصومیت داشت ولی باز هم تیمشون خیلی خوب کار کرد و حتی به فینال کنفرانس غرب هم رسیدن که به سن آنتونیو باختن دیگه بنده خدا و حتی قهرمان امتیازآوری ام بی ای هم شد اون سال. من این به نظرم اینم بیه، یعنی درسته خیلی رای خوب آورد. منم دیگه او نهایتا بی بخوام در نظر بگیرم، یعنی بالاتر که نیست، پایینترش رو شاید بتونم بحث کنم سرش، ولی خب سر اینکه همون اسکورینگ چمپیون امتیازآوری هم قهرمان شد به نظرم اوکی تو بی بذاریم، مشکل ندارم. اصلا اون موقع فقط برنامه اوکلاهوما سیتی این بود که توپو بدیم کوین دورانت چه راسل وستبروک که بقیه بریم کنار، این مدلی. فصل بعدی 2014 2015 که استفن کری اولین ام وی پی شو گرفت. من حتی سی هم اوکی ام، مشکلی ندارم بذاریم سی. رکوردشون خیلی خوب بود ولی آره حالا بذار به فصل بعد که میرسه میگیم چرا، ولی این فصل آره واقعا خب به هر حال گلدن استیت رو به اولین قهرمانیشون بعد از 40 سال رسوندن و این خیلی موفقیت بزرگی بود. قهرمانیشون آخه اهمیتی نداره توی آره ولی این مدلیه که کلا از همونجا شروع شد که فرهنگ ام بی ای یهو اومد به سمت سه امتیازی و من اوکی سی بذاریم. من آماری که دارم نگاه میکنم اونقدر جذبم نمیکنه نسبت به بقیه. سی بذار. البته که حالا بذار برسیم به بعدی. فصل بعدی 2015 16 شه. تو ادامه حرفا میخواستم بگم چون این ام وی پیش انقدر خوب بوده که اصلا اون ام وی پی سال قبلش که اصلا کسی واقعا من هیچ ویدیویی ندیدم کسی درباره این ام وی پی اصلا حرف بزنه. یعنی انقدر این سال 2015 16 خوب بوده که میگم انگار سایه انداخته رو قبلیش. یونانیمس ام وی پی برای اولین بار تو تاریخ 131 رای از 131 رای، 45% درصد پرتاب سه امتیازیاش، 402 تا سه امتیازی که رکورد زد دیگه. چی بگم 73 تا برد و 9 تا باخت و دیگه. آره فقط من که اسم آره ولی تنها مشکلش اینه که تو فینال ام بی باختن دیگه. پرفکت ترین فصل ممکن میشد اگه میبردم ولی اون آره ایدئال پیش نرفت دیگه. 30 امتیاز میانگین بیاری آره. با اون درصدای عجیب غریب با اون حجم پرتاب. تازه هم تو بخش امتیاز آوری اول ام بی بود هم تو بخش توپ رو بای استیل و از اون فصلش هم جزء اون کلوب 50 40 90 شد که 50% پرتاباشون رو به صورت کلی گل کردن، 40% سه امتیازی و 90% پرتابای پنالتی. خب این خیلی چیز خفنه واقعا. اصلا اسو با این باید تعریف کرد، این ام وی پی اسه. آره دیگه معیارمون با ام وی پی استفن کریه. یعنی با لبران مقایسه کنی میدونید به نظرم یکم بالاتر هست ولی خب جفتشون حالا میذاریم تو اس. فصل بعدی 2016 17 راسل وستبروک. نظرت چیه بعدش؟ حالا من بگم. ببین اون فصلی بود که اصلا تب تریپل دابل شروع کرد ام بی ای رو گرفتن، چون اون فصل رکورد تریپل دابل آسکر رابرتسون رو زد، 42 تا تریپل دابل تو 82 تا بازی و نصف بازی‌های فصل تریپل دابل. بیشتر نصف. خب 42 تا از 82 تا. آره دیگه راست میگی یه دونه بیشتر مثلا. آره اون فصل اصلا عجیب غریب بود، همینجور فقط تریپل دابل انجام میداد. بعد واقعا عجیب غریب بود. برای کل فصل هم میانگینش باز تریپل دابل بود و به نظرم حالا یه حالتی هم از لحاظ احساسی هم داشت این ام وی پی، چون کوین دورانت دقیقا همون فصل بود که جدا شد از اوکلاهوما سیتی رفت گلدن استیت. حالا نظر تو چه؟ من که ببین کوین دورانت که ول کرد رفت به خاطر اینکه باخته بودن به گلدن استیت، رفت تو گلدن استیت. ولی خب این داستانش خیلی قشنگه که وستبروک سال بعدش تونست ام وی پی رو بگیره، یعنی یه آمار عجیب غریب. بعد آخری فکر کنم بازی هم که باعث شد برن پلی آف یه گیم وینر جلوی دنور زد، اونم یه آمار عجیب غریب 50 امتیاز تریپل دابل 50 امتیازی بود. من
کم کم دوست دارم تو A بذارمش. من خود وستبروک رو دوست دارم ولی خب من پایین تر A نمیام، چون من لحاظ آماری و داستانی به نظرم A حداقل A حقشه. S هم مشکل ندارم. نه اس که اصلا من به نظرم نمیشه صحبت کرد، همون در حد A. ببین چون خیلی مهمه که تو شوتاتو بیشتر تبدیل کنی، ولی اون موقع چون هیچی تو تاندر نبود، همه توپ دستت، همیشه توپ دستت راسل وستبروک بود، واسه همین به نظرم خیلی از این آمار رو تونست از خودش به جا بذاره. باش مشکل ندارم. فصل بعدی 2017-18 جیمز هاردن. به نظر من یه چیزی رو بگم، به نظرم 18-19 حالا کاری به رکورد تیمی، حالا رکورد تیمی این فصلش بهتر بود، ولی سال بعدش که یانیس MVP رو برد به نظرم جیمز هاردن بهتر بود. آره 36 اون امتیاز که میانگین رفت یهو کلا اصلا بحث حملش خیلی خفن شد سال بعدش. ولی این فصل هم بعد اینکه 2 بار دوم شد، مثلا فصل قبلش که من میگم راسل وستبروک خیلی قوی نبود کیس ام وی پیش، به خاطر این بود که جیمز هاردن هم مثلا خیلی خوب داشت اون عمل میکرد. من این جیمز هاردن این فصل رو، چون هم رکوردش بهترین رکورد تو ام بی ای بود، هم اینکه استپ بک تریاش، اینکه شروع میکنه یه قدم میذاشت عقب 3 میزد و مثلا کلا همه ام بی ای آسی کرده بود با حملش، هیچکی نمیتونست یادشو بگیره. من به نظرم این حالات اگه نمیذاریمش A، بی حقشه واقعا. من بی اوکی ام. اما حرفا هم زدی دیگه، چون واقعا داشت، یعنی اون موقع اوجش اون 2 سال تا 2-3 سال تو هیوستون بود، واقعا هم داشت میترکونه، یعنی همه میترسیدن دیگه. هم خیلی فاول بیتر، همین کاری که الان اس جی میکنه رو اون موقع جیمز هاردن رو انداخت دیگه. شی هم از اون الهام گرفته. فصل بعدی 2018-19 یانیس. ببین بهترین رکورد اون فصل ام بی ای که بودن و یانیس هم کلا بازیکنیه که از موقعی که ستاره شد هم تو بخش دفاعی معروف بود، هم تو بخش حمله و حالا چند سال قبلش هم MIP رو برده بود، بازیکنی که بیشترین پیشرفت و طی فصل داشت. حالا قبول دارم واقعا یه سری هم معتقدن که حق جیمز هاردن بود و واقعا هم جیمز هاردن اصلا ترکونده بود اون فصل، ولی من این یانیس رو بحث رکورد تیمیه باز میاد وسط دیگه. ببین اگه با فصل بعدش دوباره مقایسه کنیم که دوباره اونم برد، فصل بعدش خیلی خفن تر. من به نظرم اینو مثلا مثل استفن کری باید ببینیم که این فصلش یا در حد B یا Cه و فصل بعدش یا اوجوبه یه واسه خودش اینطوری. آره ببین خب واقعا ترکونده بود، ولی سر این که همون جیمز هاردن هم واقعا بهش نزدیک بود، من اوکی هم اینو بذاریم تو C، حالا بعدی و یکم سرش بحث کنیم. آره من موافقم C. اوکی سال بعدشی 2019-2020 یا حالا آخرش هم کووید اومد. آره خیلی تو پلی آف A من اوکی هم بذاریم. آره A واقعا خوبشه، چون همزمان هم MVP رو برد و هم بهترین بازیکن دفاعی فصل. کلا 3 تا بازیکن بردن، یکی مایکل جردن بوده، یکی حکیم اولاجوان و سومیش هم یانیس بود تو تاریخ NBA و به نظرم این واقعا ایه. یه چیز دیگه هم بگم، این که اون سال لبران هم اگه اشتباه نکنم پوینت گارد بود فکر کنم، داشت بازی میکرد که اسیست لیدر لیگ هم شد. نه سر اونم یکم دوستان لیکرزی ناراحت بودن. آره قهرمانی که اوورد با لیکرز، بعد طرفدار لیکرز هم عصبانی بودن چون واقعا لبران دوست داشتن که MVP رو ببره، ولی واقعا اونقدری که باید رقابتشون اصلا نزدیک نبود و یانیس هم تو تقریبا 30 دقیقه تو هر بازی، میانگین 30 دقیقه تو بازی نزدیک 29 امتیاز، بیشتر از 29 امتیاز، نزدیک 30 امتیاز اوورد، یعنی تو هر دقیقه که بازی کرده حداقل یه امتیاز می آورد. این به نظرم واقعا ای. موافقم. فصل بعدی 2020-2021 نیکولا یوکیچ، اولین MVPش از سری MVP ها و MVP هایی که نگرفته. از کجا شروع کنیم؟ آره دیگه سریال جوکر شروع شد و اون سالی که MVP شد، اول MVP بعد از شک تو سال 2000 بود، یعنی 20-21 سال هیچ سنتری نتونسته بود بهترین بازیکن فصل بشه. واقعا اون میانگینایی هم که داشت میانگینایی بودن که اصلا واسه سنتر عجیب غریب بودن، مثلا تعداد 8 تا پاس گل تو یه بازی و 26 امتیاز همزمان مثلا با هم نمی گنجه. خیلی عدد بالای 8 تا پاس گل.
حالا این عددا که همینجوری هم بهتر شد. من نمیدونم بخوایم مقایسه کنی کجا بذاریم اینا رو. ببین نیکولا یوکیچ 3 تا MVP برده خب، و 2 تا این MVP فصلش هم که میتونست نبرد. ببره، یعنی خیلی آره نزدیکی به آره بردن. 2 تا MVP هم میتونه، این فصلشو میتونستیم بذاریم اس اگه میبرد. آره حالا که این نبرد فصلی که نبرد بهترین ولی فصلش بود دیگه، از اون فصلایی که بردم خیلی آره، بهتر بود. ولی به نظرم چون رکورد تیمشون خیلی خفن نبود و رفتن مثلا تو سمی، تو نیمه نهایی غربم باختن، اینو میتونیم بذاریم تو بی یا سی، چون فصل بعدش بهتر کرد همین آمارشو. آره یعنی همه این فصلش خیلی خوب بوده، ولی خب با خودش بخوایم مقایسه کنیم پایین‌تر، ولی با بقیه بخوایم مقایسه کنیم من اوکی هم با سی شروع کنیم، ولی سی خیلی قوی بوده. به خاطر اینکه بقیه ام وی پی هاش خیلی خوب بوده میذاریمش تو سی، دلیل دیگه ای نداره. آره قبول. اولی تو سی. خب فصل بعدیش 2021 2022 چی؟ بریم تو بی اینو. نه واقعا نمیشه تو بی باشه. ببین به اولین بازیکنی تبدیل شد اون فصل که توی یه فصل بیشتر از 2000 امتیاز آورده، بیشتر از 1000 تا ریباند ثبت کرده و بیشتر از 500 تا پاس گل داده. این خیلی آمار عجیب غریبیه و اون چی میگن بهره وریش، اینکه از تعداد توپایی که دستش میرسه چند درصدشو گل میکنه، بیشترین بوده تو تاریخ NBA. یعنی تا حالا هیچ کس اون مدلی ثبت نکرد. از لحاظ آماری شاید خیلی آمارش بالا نباشه، ولی از لحاظ اینکه با توجه به تعداد شوتایی که انجام میداد اون آمار رو ثبت کرده خیلی بالا بود. من به نظرم این MVPش A حقش. مشکل ندارم بذاریم A. یعنی یوکیچ انقدر همه این 5-6 سال واقعا انقدر همه سالا خوب بوده، بحثی نمیشه کرد یکی بگه. فصل بعدی 2022 2023 امبید بالاخره بعد 2 سال دوم شدن MVP رو برد که اونم خیلی سرش بحث داشتن که یوکیچ بعد میبرد. کجا بذاریم امبیدو؟ آره دیگه، اونایی که رأی میدادن خسته شده بودن از اینکه هی یوکیچ بیاد MVP ببره، ولی باز قهرمان امتیاز آوری شد و 33 امتیاز تو هر بازی می آورد که خیلی چیز خفنیه. من به نظرم جوئل امبید حقش و تیمش هم خیلی خوب بود. تو فصل عادی که خیلی خوب بودن ولی تو پلی آف چیز خاصی نصیبشون نشد. من به نظرم بی حقشه. بی؟ من تو سی هم اوکی هم بذاریمش. یعنی آها من خیلی کردم میخوای بذاریش F اینطوری که تو گفتی. من پایین ترش هم مشکل ندارم. نه آخه واقعا فصلش خوب بود، ولی خب من سی اوکی هم. فصل بعدی 2023 2024 یوکیچ سومین ام بی پیش سومین ام بی پیش. آره دیگه، بعد از قهرمان ام بی ای شدن و گرفتن فاینالز ام وی پی تو فصل قبل که جوئل ام وی پی رو گرفت ازش، به نظرم اینم حقش ایه. به این سر این من این چیزی بگم، من پارسال واقعا دوست داشتم لوکا دانچیچ بگیره این ام وی پی رو، چون 33 امتیاز که اوریجش بود، 10 تا ریباند و 9 تا اسیست، 9 تا ریباند و 10 تا اسیست، ولی 5 تا کلن هم تیمشون برد کمتر دنور داشت. ولی نمیدونم، یعنی لحاظ دوباره مقایسه کنیم با فصل قبلش خب خیلی ترکونده بود، ولی خب یکم رقابتش هم بیشتر بود به نظرم. چیکار کنیم؟ هم 12 تا ریباند توی بازی داشته باشی، هم 9 تا اسیست، نزدیک تریپل دابل راسل وستبروک که هست. بعد تیمت هم خیلی عالی، حالا بنده خدا خوردن مینسوتا از شدن و اینا. من به نظرم اینو یا باید A بذاریم یا B. A اوکیه. یکم درد داره لوکا نگرفت، ولی A اوکیه چون واقعا ترکونده بود اون فصل. و فصل آخرمون 2024 2025 که شی برد دیگه، کجا بذاریمش؟ ببین حالا واقعا یوکیچ که خیلی خوب بازی کرد این فصل، یعنی اگه می اومد ام وی پی میشد میذاشتیمش اس. خب ولی اصلا شی رو نباید دست کم گرفت. خب اولا که تعداد رأی اولش خیلی با نیکولا یوکیچ فاصله داشت، بعد تیمش رو رهبری کرد، 68 تا برد تو یه فصل، خیلیه و قهرمان امتیاز آوری هم شد. من به نظرم شی هم حقشه A یا B باشه. ببین A که عمرن خب نمیشه، یعنی واقعا آخه میدونی من حس میکنم اون رسانه میدیا داشت MVP شی رو فرو میکرد تو مردم. یعنی اصلا پست خود اینستا NBA رو میدیدی فقط مثلا
مثلا هایلایت شیو میذاشت، مثلا هفته یه بار یه دونه از یوکیچ میذاشت. ولی خب رکورد تیمشون خیلی خوب بود، ولی نمیتونم، یعنی ای که اصلا نمیتونم. رکورد تیمشون خیلی خوب بود، یعنی اصلا خیلی من خوب. ولی ای نمیتونم بذارمش، ببین نمیتونم، سخته. از لحاظ امتیاز و اینا که اصلا حرف نداشت، یعنی هر چی بگیم اصلا حرف نداشت. فرض کن چقدر بازی همینجا پشت سر هم 20 امتیاز 20 امتیاز میومد همینجا، اصلا تو هر وقت رو مثلا نتیجه رو بررسی میکرده اوکلاهوما سیتی اس جی ای 20 حداقل 20 امتیاز آورده بود. تو این فصل کنم فقط 10 تا بازی، شاید هم کمتر 20 امتیاز نه. لحاظ فری تروهاش هم حرف نداشت، حالا خب میگیم ولی حالا البته خب اینم بگم خیلیاش واقعا حقش بود، ولی چون بعضیا رو واقعا تمارض میکرد دیگه، مردم حالا زیاد خوششون نمیومد دیگه. من بی، باشه نهایتا بی. باشه میذاریمش بی. بچه شما حتما تو کامنت ها بنویسین که کدوم MVP ها به نظرتون حقشون بیشتر بود یا حتی باید پایین تر می بودن. شو بخیر.